عثمان بنیانگذار حکومت عثمانی برای وارثان خود قلمرو قابل توجهی را در شمال غربی آناتولی بر جای گذاشت که از مقر او در ینیشهیر تا اسکیشهیر و سویت ادامه داشت. ینیشهیر از نظر استراتژیک بین ایزنیک و بورسا قرار داشت، دو مکانی که عثمان موفق به تصرف آن نشد. در سال 1326 پسرش اورهان معروف به اورهان غازی بورسا را تصرف نمود و این شهر مهم مرکز جدید قدرت عثمانی شد. بورسا نیز مانند نیکایا ایزنیک امروزی و نیکومدیا ازمیت امروزی مدتی به دلیل کنترل عثمان بر حومه اطراف منزوی شده بود. اورهان به محاصره شهر ادامه داد و ساکنان را از طریق گرسنگی مجبور به تسلیم کرد. نیگیه ازنیک امروزی نیز تسلیم محاصره‌ای شد که عثمانی چند سال قبلتر آغاز کرده بود. بسیاری از ساکنان آن شهر را به قصد قسطنطنیه ترک کرده بودند و 7 ماه پس از سقوط آنجا را در وضعیتی بسیار سخت و خالی از سکنه به جز چند مرد در خدمت سلطان توصیف می‌کند. از دست دادن ایزنیک امپراتور بیزانس آندرونیکوس سوم را به این نتیجه رساند که لزوما نمیتواند ابزار نظامی بقای مرزهای باقی مانده خود را تضمین کند و در سال 1333 با رفتن به ملاقات اورهان خود را در موقعیتی تحقیرآمیز قرار داد. این اولین برخورد دیپلماتیک بین یک امپراتور بیزانس و رهبر تازه‌کار یک دولت جدید بسیار مهم بود. بیزانس که زمانی پرغرور بود موافقت کرد که آناتولی قلمرو کوچکی که هنوز در اختیار داشت را به عثمانی‌ها تقدیم کند. دفاع بیزانس از ازمیت مقاومتر بود و تا سال 1337 مانند ایزنیک و بورسا توانست در محاصره طولانی مدت مقاومت کند. عثمانی‌ها هنوز از توانایی استفاده از باروت را نداشتند، اما می توانستند افراد کافی را برای حفظ کنترل مناطقی که قبلاً به دست آورده بودند به میدان بفرستند. پس از مرگ آندرونیکوس سوم در سال 1341 بیزانس درگیر جنگ داخلی گردید. ژان ششم کانتاکوزنوس مدعی نایب السلطنتی ژان پنجم پسر و جانشین خردسال آندرونیکوس سوم شد. این موضوع به بروز اختلاف بین او و امپراتریس آنا مادر ژان پنجم انجامید. با این حال کانتاکوزنوس در اکتبر 1341 در دیدیموتیچو خود را امپراتور نامید. با ازدواج اورهان و تئودورا دختر کانتاکوزنوس عثمانی‌ها نیز با امپراتور جدید ائتلاف کردند. واقع بینی سیاسی به معنای واقعی کلمه در سالهای اولیه عثمانی توسط آنان انجام یافت. همانطور که اولین جنگجویان عثمانی بدون توجه به ملاحظات مذهبی اتحادهای استراتژیک تشکیل دادند، امپراتوری بالغ عثمانی نیز با یک دولت مسیحی در برابر دولت‌های دیگر مسیحی وارد ائتلاف می‌شد. تصور فراگیر فضای آشتی ناپذیر بین جهان اسلام و مسیحیت در این زمان یک داستان تخیلی است. به همین ترتیب عثمانی‌ها همانطور که با دولت‌های مسیحی ائتلاف می‌کردند، به همدینان خود حمله و سرزمین‌هایشان را ضمیمه می‌کردند. الحاق کارسی، اولین امارت رقیب ترکمن در بالکسیر که توسط عثمانی‌ها تصرف شد، نمونه‌ای از این موارد است. اورهان در اواسط دهه 1340 از جناح‌گرایی و اختلاف در داخل امارت کارسی استفاده کرد، اما تاریخ نگاران عثمانی این اتفاق را به عنوان تسلیم مسالمت‌آمیز به تصویر می‌کشند. پس از سال 1350 فعالیت عثمانی برای اولین بار برای تجاوز مستقیم به منافع کشورهای اروپایی آغاز شد. بین سالهای 1351 و 55 جنوا و ونیز بر سر کنترل تجارت سودآور دریای سیاه درگیر جنگ با بیزانس بودند. ونیز مستعمره‌ای در بالای دریای آزوف به دست آورد، در حالی که جنوا تعدادی مستعمره در سواحل دریای سیاه داشت. این مستعمرات منابعی برای صادرات مواد خام به غرب مانند خز، ابریشم، ادویه‌جات، سنگ‌های قیمتی و مروارید بودند. اورهان در درگیری با ونیز جانب جنوا را گرفت و هم ناوگان و هم مستعمره تجاری آنها در بخشی از ساحل قسطنطنیه به نام غالاتا را حمایت کرد و نیز در سال 1352 با متحد خود قراردادی منعقد نمود. در همین سال به روایت برخی تاریخ‌نگاران به دعوت کانتاکوزنوس گروهی از سربازان مزدبگیر که در متون از آنها به عنوان ترک یاد می شود، یک قلعه بیزانسی به نام چیمپه در شمال شرقی گالیپولی را به عنوان پادگان خود قرار دادند و سپس با سلیمان پاشا پسر اورهان بیعت کردند. عثمانی‌ها اینگونه اولین سنگر خود را در بالکان به دست آوردند. تأسیس پایگاه‌های عثمانی در تراکیا رویداد تعیین کننده سلطنت اورهان بود، اما وقایع‌نگاران عثمانی دلیل گسترش عثمانی به تراکیا را لطف خدا، مهارت و شجاعت عثمانی در زمان سلیمان ابراز کرده و نقش مردان سرزمین‌های سابق کارسی یا قراسی ها را نادیده گرفتند.
بقاینگاران حتی حاضر نبودند در فتوحات عثمانی برای نیروهای طبیعت نقشی قائل شوند. منابع بیزانسی به زلزله‌ای در سال 1354 اشاره می‌کنند که دیوارهای تنگه گالیپولی و تعدادی از شهرهای دیگر در ساحل شمال غربی دریای مرمره را ویران کرد و سپس این مناطق توسط نیروهای عثمانی اشغال شد. بقاینگاران بیزانسی بیشتر زلزله را بهانه‌ای برای ضعف خود در برابر دشمن می‌دانند، اما در منابع عثمانی هیچ اشاره‌ای به آن نشده است. اورهان قصد داشت پسر بزرگش سلیمان پاشا جانشین او گردد، اما سلیمان در سال 1357 اندکی پس از دستگیری خلیل برادر کوچکترش توسط دزدان دریای جنوا بر اثر سقوط از اسبش درگذشت. مراد به جای سلیمان به عنوان فرمانده کل در مرکز تراکیه فرستاده شد و با کمک فرماندهان محلی به پیروزی‌های بسیاری دست یافت. امپراتوران بیزانس در قسطنطنیه هنوز امیدوار بودند که جهان مسیحیت غربی آنها را از دست عثمانی‌ها که از گسترش آنها به تراکیه مشخص بود قصد توقف ندارند نجات دهند. با این حال هر زمان که درخواست کمک غرب مطرح می‌شد، پاسخ این بود که بیزانسی‌های ارتدوکس باید روش‌های کلیسای روم را بپذیرند. در سال 1364 ژان پنجم به دولت ارتدوکس صربستان روی آورد و سپس به مجارستان سفر کرد تا از پادشاه لوئیس کمک بگیرد، اما باز هم فایده‌ای نداشت. در سال 1369 امپراتور بیزانس در ناامیدی قول داد که آیین کلیسای لاتین را به عنوان بهای کمک پاپ بپذیرد، اما تهی بودن تضمین‌های پاپ به زودی آشکار شد، زیرا هیچ کمکی در راه نبود. گسترش مرز عثمانی با همراهی جنگجویان نیمه مستقل 4 خاندان برجسته انجام می‌گرفت. اورونوس و میهال اولارو دو خانواده متشکل از جنگجویان مسیحی در شمال غربی آناتولی بودند که در تراکیه مسلمان شدند. خاندان مالکوچ اولارو مسیحی و اصلیتی صربستانی داشتند و توراهان اولارو که ریشه‌ای ناشناخته و مبهم دارند. وقتی اورهان در سال 1362 درگذشت، عثمانی‌ها بخش زیادی از جنوب تراکیا و سواحل شمالی دریای اژه را اشغال کرده بودند. قلمرو اورهان تا شرق آنکارا، پایتخت ترکیه مدرن که توسط سلیمان پاشا پسر اورهان از سلسله رقیب ترکمان تسخیر شده بود رسید. در کتیبه‌ای در مسجد علاءالدین در آنکارا که مربوط به سال مرگ اورهان است، او برای اولین بار به عنوان سلطان معرفی شده است که نشان دهنده ادعای عثمانی‌ها برای قدرت مطلق است. دیگر امیران آناتولی غربی به زودی این ادعا را پذیرفتند. گرمیان و کارامان در 1368 تا 69، آیدین در سال 1374، ساروهان در سال 1376 و منتشه در سال 1377.